پاپل و هریتی پاپل وطنی ساخت افغانستان کشور ما وطنی داری بیستی پنجی رفیقی وطنی وطن اراد موزیک سنتر وطن اراد موزیک پاپل وطن اراد موزیک پاپل بخیر براد در بخیر لندو برقل جور دفع فرشی صبر سرق زرد خیجینگیه برای تخمونکی خیجینگیه وطن پاپل اراد پاپل شرکت بیبیمه تولیدی بیبیمه پاپل داره پاپل های خوشمزه رنگ و رنگ پاپل طبیعی پاپل اصلی طبیعی وطن شرکت تولیدی بیبیمه از شرکت بیبیمه وطن تولیدی وطن گیلک پاپل فروش اشتنی جانجله پاپل فروش میشم کسی بیانه خوبه دستلاف نشد دیگه ها آه اینو تازه گیلک اینو تازه 3 سال پیش فکر مونده میشه اینجا بگذار کارتون اینجا شیشته نگردن برادر ساخت ما ساخت چی؟ ساخت ما بله چند بسته میده؟ چی؟ 71 هیچی نه فقطیانه 79 اینا داره دیری پیه گیلک او رفیق این پاپولات مثل این خوشکا خونی ما مثل این اونا خوش که مدر نمکی نمیفروشه مثل همیناه چیزا حالی پخته کبرانه خوبه با عظیمی چی؟ خوبه همین مزه اینو خوشکر میده چی بیارده گیلک چیزا حالی بکنیم بخرم مردم یه دیشبه از دیشبی هم بخور دیشبا خرد کنیم و خرد میکنه دیشبی بیتره یا پرسالا که بازم تنگ خوبه گیلک آه مثل چند نگفتی؟ چی؟ بسته 300 نه بخواب که مزم کنه میده خیلی باشی میبره روزاده خوبه بعدم جمعه اندگه رو دیدیم از پولیات که پولیات رو میدم با خوبه حالات ما از اینجا بری ببین برای یاد من میره نه دل جمع تو باید تو نه نه باید من ندم تو ببینم میگم گیلک تو 20 سپی از من جمع پاپول میگی بس در پی نه بس 300 نه 300 بس 300 اوه من از این پاپولا رو تو نمیفتنگه گیلک نخورک نخور جمعین خود رو نلزی خود اینا بعدم جمعه اندگه باید تو میاره ما باید من از تو ما باید من نمیاره با میرم دیگه خداحافظ نه بخورم ما باید این هم باید من نیم چون چی بود چند تا بسته بود آخه کیش خیلی باشم منده شدم حقیق کشیده دستی مپوش کالای سیارا و جلوه همی کشی ظالم تو ما را به جلوه همی کشی ظالم تو ما را
شرم حیا به انسانیت نداری. بدیدی من مچخای مرغی میدم تو بشی خلاف بخوره به اینجا مثل بزغاله بری یک خرف مولا تو بموره لکه بموره بیا تو لکه بموره بیا تو لکه بموره چی نمونه کجیر بیا تو بیا اینا لکه جمع کرد تو خیلی ببخش تکو لکه است تو تیره اسفنجر به بند صد فکسینی تو بخوره خون غی کنی به خیلی خوشی عجیبونی خیر نبینی سرمایه مر درباد کردی سرمایه محمد لکر بخوردی دستلاف نشد نو خیلی خلاص شده اینجی نمیشینه که جاده گله همه مردم مفکر شده زنده گرمی پاپل زنده گرمی زنده گرمی مثل بونا کلاق مر ببردن دگه نمیا با مله گله با بین با قمر ببردن دگه نمیا با مله گله با بین با قمر چی باشه دگه نمیا با مله رفیق ام اتاق مر ببردن دگه نمیا با مله با مله سگ تراشا دو زلفا نفشان مرا کردی پریشان دیگر نمیا به محله وای دیگر نمیا به محله دیگر نمیا به محله وای دیگر نمیا به محله دنگ به قربان چوب یاری علیده دگه نمیا به محله قبای تو مرم کب میده دگه نمیا به محله و زندگی وفاداری نکردی دگه نمیا به محله چه کار میکنی دل من نبری دختی کجی خیلی خوبی سلامتی یاد بره بیایی وکیلا گم نشواله و نباره از صبح زمان بکش و همینا جمع کرد سگو از صبح وقت زمان بکش همین قطعه انرژی رو خود جمع کرد خیال کردو می میگیری می سه چارتایی میگیری گاهی میگیری گاهی نمیگیری نه می که چی مگلم نداره جوابو میفهمم خب تو به درد جامعه غلام نمیخوری به درد کونه جامعه بخورو پس به درد جامعه همه خوب بخوری دیگه تو به این دنیا می چی میبینی اکنون دنیا جا سیکو غلام جا تو ادمی گیلک میمونی نه من نمیگم تو بگو کی گیلک است به خاله دیونا تاره به خاله هوشیارو اما خدا سلالا تو امالی ساعت تو مثل گیلک که به سر دریا توش نمیبری پس به اون روز گفتک توشتی و به اون مایو بر زور برشتو بیاردم بم لبجو گفتم بگیرک بخورک گفتگی او مثلا لاه نمیخورم پت توشتی رو ببردم راست میگی نام خدا جوان شاخشم چادی غلام آمد اگه سلامت باش غلام جو سیکو برارمه میگه یک کار بکن که به 100 کار بیارده عادی که از تو دیگه چیزی فایده مثلا دیگه کار هرو تو نمیشه خیلی پیسی دیگه مثلا چیکار کنم سیکو برارمه بیا برو گیلک بوری 3-4 بسته پاپل بخریده قراره کرده و گردن خوی نخته مثل بغزالی بری انیمه تا ملا قراره کرده میره پاپل میفروشه تو هم کاره بگیره رو 150 پیام کار میکن الحمدلله یعنی برازر تو ببرم شاگرد گیلک شو نه لاف کنه نمیگم شاگرد گیلک شو خب چکار کنم یعنی میگم اون میره به تامین دیو آخریه ها پاپل میفروشه پول پیدا میکنه تو خودی کلی گنده خوشیشته به کنار جوزده و من نمیکی جمع میکنی تو شینه‌ای جمع میکنی لککای دکتر بگیره تو هم برو یک وظیفه خود پیدا کن والله گپ راست گفتی کجی خدایی بگن همین گپا تو کجی جو همه به او به میه نوشته کنم به او به میه به او تلام نوشته کنی گپی نیست به او به میه نوشته کنم مختره که او به میه همین تقلیز میمونه فهمیدی هر حال قراره که میرو با پیش بیار خو بگو بابا کمک سرمایه بابا بده با بعد باب نورآور خونه تو شو خیلی بگو بابا تو 200 پیسه 50 که اون گیلک کار میکنه من گیلک هم میمونم گیلک لقمه تیار کردن خدا نمیتونه تو که میتونی رفه آه اشتنه بهتره اگه بگیری اول تو بگی اگر نونه به جا بده بده هم رسه که اشته قدم خوشیه
دهن دیگه باز به شرط که کمرم بخوری به تو وظیفی نشون دادم. خوبه رفیق؟ خوبه چشم. هر چی کار کنه روز یک دایی به تو بخورم یک کنم. خیلی بری. یک پیس بی بابا خری یک انرژی ویکتوری. انرژی؟ آه. انرژی بخورم. خوبه. خداحافظ. خیلی بری کجیر جو خیلی بری. خیلی بری. وای کابی کجیر که گپا خوبه بگه. از این کمر رو تاشو برو مثلا به یک دایبیسی کار کنم دایبیسی تا سل پینجره به خلا فرق میکنه. قرار برو با پیش بیار خب بگو بابا حداقل از ریپی بیا بده برو با پاپل اگه برفشو که هم رنگ خوده بشو. من برو قراره که ریکبه که مثلا اگه بگو تو فکر نبکی یا مثلا لواشک با چا خود خلا خوش داره. قرار یا او کار بکنم یا اگه نشد برو الو بفرشو. الو. خب گپه گفتی کجی جو واقعا نمیدونم حلقه تو از حلقه بیشتر کار کرد. اینا روا دارم که کسیبی کنم از صبح کسیبی و بیدار شده. چی علم کنه از بین غلام گفتم غلام بابا برو همی پیادار کمک سو کن. اصلا بعد رو گفت نیه تو با هم شو میره بخوی بری بعد نه کار از این معلومه نه روزگار از این معلومه من نفهم این چی رقمه خدا به چی رقم به چی لب گب زنم. بابا بابا ها کجایی؟ تا پیازا خب آمدو سلام علیکم بابا. و علیکم. خود با چی نباش. جمع کردی؟ با چی جمع کردی؟ با چه کار؟ دیگه بابا این کارا نمیکنه نکنه. دیگه این کارا دیگه اثر نمیکنه. فایده نداره. یعنی با من چیکار کنی؟ با بیا خدا کمر شما بگم عصیبت دیگه بابا نورآور خوره شو. خب دیگه شوره شما سبک کرو. آفرین همین تا دل جمع دیگه شما به خوب بشینیم غلام کار کنه. آفرین فقط بخوره و خرج کنه. آفرین نوشی جان تو باشه. کاش که تو کار کنی. و تو میگن پیادار سو کن سو نمیکنی میری بر میری. آله دیگه عصیبت. به این دو تا قوتینا چیکار میشه؟ بابا من دیگه تصمیم گرفتم که دیگه دیگوری نکنه بابا. به یک کار بکنه بابا تجارت کنه بابا. چه کار کنی؟ تجارت؟ وا 1000 افغانی شما بده مگه 1000 به شما با ظرف مثلا گپ بگم یک با شما 1020 پناه و بعد چی واسطه بگی 1020 یک ماه تجارت دیگه یا 20 به فایده 20 به کم پول برای شما همیشه وقت نمیگفتی بابا 1 روپیه بزیر 70 خروار خاکه. کی میگنه؟ خیر بیدیم. هر حال شما فکر شما باشه که اگه 1 روپیه بزیر 70 خروار خاک باشه 20 بزیر چند خروار خاکه. خب. بزی فکری ها. هر حال 1000 پول بده دیگه بابا بخیر برو ابی کار خو شروع کن. هم 1000 پول به دستت میدم. من چیکار کنی؟ بفای بابا چیکار کنم؟ باب تجارت نواشک. سقیت. مثلا کس. پوفک. هر تا کارا به تعدی میرفشو. چی باید دیگه؟ یعنی به نظر شما باید گیلک ببرو؟ نه خیلی گفتم گیلک نمیبرو گفتم خیلی بیدی بابا حوال گیلک روز 2 ساعت 2.5 ساعت از پاپل فروشی پیدا میکنه. پاپل میفروشی؟ تمام و دیر پاپل میفروشه. الان من گفتم اگه من مثلا همراه اگه کس بازو بگیرم مثلا پاپل فروشی کنم که مثلا بگوی بیاد اسودی بکنه. گیلک بگه. آخ چی شد درسته؟ یار به چوشی یاره دارم. سلامت باشه بابا. دیگه از این بعد شما بخوره و بخوشی. سکو غلام جو بله برو بخونه برو بخوره. من 1000 پول مادرتون میگم که 1000 پول به تو بدم. خیر بری. بفهمید 1000 هم کار سر کار سلامت باش. بالاخره اختیار خود هر کار میکنم. مدال که میگی من نونوار خونه میشم اختیار خود دیگه. من از تو فیلمم دیگه که خرج خونه. چشم شما دلجمع باشیم خرج خونه از 20 ساعت به جبه. برو به ننه خب بگو 1000 پول. 1000 پول بخورن نخورد. ننه بشه ولی گپ به اعتبار نکنه. نوشیدی بگی. یک نوشیدی بگو که پولا و تای که واسکات نمیمونه. آفرین. خوبه چشم. خیلی بیری بابا. برو. اینا رو دارو که حداقل از صبح زحمت کشید. برو میرم که زحمت کشیم. بنداز بالا از این کاری که لوکه کنه بدو. میخر از فریپی. بخره بابا بخره. میگو. من دل خوشحال کو.
من 1000 دگم فدای سر تو. سعی کنی چه کار کرده میتونی؟ میگه من نوناور خونه میشم. بخونم کشتکارا به جمعه. نور اشتنی بیاری برو بخیر سلامتی جان تجوره چیکار کنه این برار گیلک ندیدی ای بابا برار تو گیلک ما ماستم به تو بگم چرا با چیکار کردی لالا این پاپولا رو بر همین کار تیر باشیم از این پاپولا ندم دست از این بچه محمدین اومدم تا کوچه بگیری تو به خاطر یک پاپولا که یک ریپر قیمت اینو به زید سوراخ کرده شروع کرده به زدن تو چرا پاپولا ما بخودی پول نمیدی همین چی کارای میکنی چند به شما فایده میکنه برار جون پاپولار بگیرید تا به گردن خو انداخته اینجا یلا به دروغ و تا کوچه به شما مردم میزنه با کجیر با گیر که با پاپولار نیست که عجیب بستنده به 5 6 تا پاپولار بخورده به طول هم بزو نداده به سوخت خور سر از بچه مسلمان کار میکنه لالا یلا کنه شما طال عظیمی گیلک فایده بدین که عجیب زوری ببینیم عمر به 50 رسیده یلا کنه که میتونه به خوب بگرده خوب گپ میزنی آیا بگو من چیکار کنم خودت برو لالا 2 تا گوسفند بخر بده به دست دیور به تامی سرای الا که برای گوسفندار بچرونه به تا دی پاپول میدی به 4 عمل مال خونی آه که برا را خوربه گردم میگی 2 تا گوسفند بخر این نزدیک این قربون نزدیک 4 تا گوسفند بخر به تو فایده هم میکنه روزی ببر اینا رو بفروش 5 روز ماما قلومت گدیون براد یا ما 10 تا گوسفند دارم اینا رو بیار بچرون یک چیش میکر کرد یک لنگ شکستون یک کمر فیصله شد آیا اگه من گوسفند بخرم چیارت خورد به سر اینو خود من مجبورم چیکار کنم گفتم باشه که تامی کوچه‌ای گمشه خوب کاری کردی تا یک چیزی به تو بگم نور لاجی یک کار ده به شما دسته میکنه برا سیکو برا رو خوب گردم چیکار کنم اگه مثلا به سادگیه یک برار مام کو ساده نیه اون غلام دیونه نیه او و تامی کوچه تاشم نمیگرده چیکار میکنه تا باشم حالا هر کس حساب داره کتاب داره جواب داره تا بالا غلام دیونه پیاره داره برار داره قوم خیشی داره تو من رفیق مانی به تو میگم دوستانه برار خوب گردم تو شکایت غلام دیونه رو میکنی خدا کنه به روز 10 تا سر و پار بش کنه من چی کار دارم دلار بزرگ حالا به من مرستون نمیگیرم برو به خدا به 10 تا مرستون ببرم همو دیونه ها همو دیونه تر پای زنجیر کنم اونجا که شب روز اینجا پرته باشه چی به درد میخوری تو براره راست میگه دگان صبح ما یک دردسر تیار میکنه که از همه گنده تره بابا من بیام آدمی جورس کرد که یک بستی پاپل ما بخر میبرم میفروشم من تو سکو زده بچه مرتکه نرم نور کده کجیر بزده خو اگه منو پیار نه خودی ما سر خور از من گله کنه دیگه من چی میمونه من عمر خود به تعمید تیر کردم من مجبورم به خاطر می برارم میدیری لا کنم برم چهار بود چه کنم دست تو برام